بررسی فوری خبرها و بحث‌های روز، بحث و تحلیل حساس‌ترین موضوعها با اشتراک کارشناسان داخلی و بین المللی، نگاه عمیق با عدد و رقم و آمار و حقیقت‌گویی زیر دوربین، نقد و نظر با منتقدان و تحلیل و بررسی با مسئولان، روبرو با خبرسازان و چهره‌های تصمیم گیرنده. خبرنگاران ما با جسارتند و دید نواربرداران ما وسیع. ما حقیقت را با دلیل و آشکار بیان میکنیم، زیرا آزادی بیان با دلیل توأم است. جهان در جهان نما، روزهای شنبه با حافظ محمدعلی. سلام و وقت بخیر. به برنامه نوبتی جهان در جهان نما با من حافظ محمدعلی خوش آمدید. در این برنامه سازمان ملل متحد نارسایی غذا را در 44 کشور عالم نگران کننده عنوان کرد. تغییرآبی اقلیم و پیامدهای ناگوار بیماری همگیر کووید 19 باعث کاهش استحصال مواد آذوقه در جهان شد. این وضع در بازار جهانی تا به کی ادامه خواهد یافت؟ سبب‌های اصلی بلند رفتن نرخ محصولات آذوقه‌واری در جهان و چاره‌های پیشگیری کننده از آن. مرادف منطقی این گفته‌ها در برنامه نوبتی جهان در جهان نما. نرخ‌های جهانی آذوقه‌واری ماه دکبر سال گذشته نسبت به ماه ینور سال جاری 1.5% پایان رفته، نشان دهنده فاو در مقایسه با ماه دکبر سال گذشته 10.1% کاهش یافته است. سال 2023 برای تاجیکستان با وجود مرکب شوی به سابقه وضع جهانی معاصر، اینچنین تغییرآبی اقلیم و عاقبت‌های ناگوار آن، خشکسالی و کم‌آبی که سالهای اخیر در منطقه ادامه دارد، به شرافت زحمت اهلانه و صادقانه مردم سربلند کشور سالی بابرار گردید. قسمی درآمد بودجه دولتی 102.5% تأمین شد. وابسته به تحولات در اقتصاد جهانی معاصر به وجود آمده و کنده شدن زنجیره عنعنوی تحویل مال و محصولات، افزایش اهالی، اینچنین بر اثر تغییرآبی اقلیم و عاقبت‌های منفی آن، خشکسالی پیهم و کم‌آبی، از جمله در منطقه ما طلبات به آب و محصولات کشاورزی طرف زیاد گردیده ایستاده است. در برابر این تغییرآبی با سرعت وضع بازار جهانی آذوقه‌واری و بالاروی منتظم نرخ محصولات غذایی ما را وادار می‌نماید که به بهسازی حالت ساحه کشاورزی، افزایش دادن استحصال محصولات آن، رشد مجموعه‌های اگروصنعتی و با همین راه تامین نمودن امنیت آذوقه‌واری کشور توجه اولین درجه ظاهر نماییم. موضوع مذکور را با کارشناس مسائل اقتصادی، نامزد علم‌های اقتصادی، آموزگار دانشگاه ملی تاجیکستان شیرعلی گولوف و ماکسیمو توررو کالن، یاردمچی دیرکتور گنرالی سازمان آذوقه‌واری و کشاورزی فاو، اوید بر رشد اجتماعی و اقتصادی مطرح خواهیم کرد. قبلا جهانی سپاس میگوییم برای مهمانان جهت اشتراک در برنامه. جهت حل مسائل وابسته به رشد ساحه‌های اقتصادی و اجتماعی کشور، از جمله تامین امنیت آذوقه‌واری، چی باید کرد؟ البته به سطح تورم عامل‌های گوناگون تاثیر می‌رسانند. از قبیل اینها را اگر ما گروه بندی نماییم به عامل‌های سوبیکتیوی و ابجکتیوی نیز جدا کردن ممکن است. امروز یکی از عامل‌های اساسی که به معتدل نگاه داشتن سطح تورم مساعدت نمود، این پیش از همه درست به راه ماندن سیاست پولی و قرضی در کشور می باشد و وابسته به این وضع اقتصادی کشور نیز می تواند همچون عامل باشد که به سطح تورم تاثیررسان باشد. اساساً خود تورم این که افزایش نرخ‌ها است، امروز در اکثریت کشورها این حالت به نظر می رسد و در وابسته به سمت درستی که در اقتصادیات ما راه اندازی گردیده است، سطح نشان دهنده های اقتصادی و وضع واقعی اقتصادیات که در حالت رشد قرار گرفت، این پیش از همه به طور مثبت به تورم تاثیررسان گردید. بغیر از این که عامل های ابجکتیوی که به سطح تورم تاثیر می رسانند، این حجم استحصال مال و خدمات ها می باشد و خیلی که از معلومات ها
ба мо маълум гашта истодааст дар соли 2023 нишондиҳандаҳои макроиқтисодии кишвар дар ҳолати афзоиш қарор дода шуд. Ин ҳам пеш аз ҳама бо дастгирии бевосита яъне ки пешвои муаззами кишвар ва сиёсати яъне ки иқтисодии кишвар мебошад ки сатҳи истеҳсолот дар кишвар рӯ ба инкишоф ёфт вобаста ба ҷалби маблағгузориҳо ва вобаста ба ташкил додани яъне ки бунёди корхонаҳои саноатӣ ки ҳаҷми истеҳсоли молу маҳсулотҳо баланд шуд. Баланд гаштани молу маҳсулотҳо пеш аз ҳама вобаста ба зиёд шудани ҳаҷми арза яъне ки пешниҳоди талабот мешавад ки дар натиҷа сатҳи нархи молу хизматҳо дар дараҷаи мӯътадил нигоҳ дошта мешавад. Омилҳои дигаре ки инчунин метавонанд ки ба сатҳи таваррум таъсиррасон бошанд, ин пеш аз ҳама омилҳои берунӣ ба ҳисоб меравад. Яъне ки вазъи иқтисодӣ ва вазъи сиёсие ки дар миқёси ҷаҳон мешавад, ин ҳам метавонад ки ба яъне ки иқтисодиёти дигар кишварҳое ки новобаста ба узви яъне ки иқтисодиёти ҷаҳонӣ мебошанд таъсиррасон бошанд. Ва ба мо маълум шуд ки дар чанд соли охир яъне ки қурби яъне ки худи дигар асъорҳои ҷаҳонӣ ба мисол яъне ки асъор яъне ки доллари амрикоӣ ва рубли русӣ ки дар як нишондиҳандаи мӯътадил қарор дошт, вобаста ба ин ҳам ҳамчун омили берунӣ ба сатҳи пули миллии мо таъсири чандон зиёд натавонист расонад. тағйирёбӣ бо суръати иқлим буҳрони ғизоиро дар ҷаҳон сангинтар кардааст. ин дар ҳолест ки чанде пеш дабири кулли созмони милали муттаҳид Антонио Гутерреш аз оқибатҳои тағйирёбии иқлим ва норасоии ғизо нигаронӣ карда буданд. ба назари шумо идомаи ин раванд буҳрони ғизоиро то ба куҷо хоҳад бурд? зеро дар аксар кишварҳои қораи Африқо мушкилоти норасоии озуқаворӣ ба буҳрони инсонӣ то рафт наздик мешавад. дар шароити имрӯза чӣ тавре ки ба мо маълум гашта истодааст, вобаста ба афзоиши аҳолӣ ва вобаста ба кам шудани сатҳи захираҳои табиӣ хоҳ нохоҳ сол ба сол яъне ки сатҳи масъалаи озуқаворӣ мушкил шуда истодааст. яъне ки вобаста ба афзоиши аҳолӣ яъне ки кам шудани захираҳое ки дар умуман истеҳсоли мол маҳсулотҳо истифода бурда мешаванд, хоҳ нохоҳ ба нархи маҳсулоти озуқаворӣ ва кам шудани маҳсулоти озуқаворӣ таъсиррасон мебошанд. вобаста ба ин ҳамаи кишварҳо яъне ки бо усулҳои яъне ки гуногун кӯшиш ба харҷ медиҳанд ки то ин ки ҳаҷми истеҳсолоти маҳсулоти озуқаворӣ бештар гардонда шудааст. имрӯз вобаста ба рушди яъне ки илму технология усулҳои интенсивии истеҳсоли маҳсулотҳои кишоварзӣ истифода бурда шуда истодааст ва аз ҳамун таҳлилҳои яъне ки чандин сола бармеояд ки ҳамасола нархи молу маводи озуқаворӣ дар ҳолати афзоиш қарор дорад. ин пеш аз ҳама вобаста ба он мебошад ки имрӯз яъне ки ҷомеаи ҷаҳонӣ яъне ки дар ҳолати яъне ки афзоиш қарор дорад ва аз самти дигар яъне ки тағйирёбии иқлиме ки тӯли чандин соли охир яке аз масъалаҳои глобалӣ яъне ки тағйир ёфтааст дар миқёси ҷаҳон. ин пеш аз ҳама ба сатҳи яъне ки истеҳсоли маҳсулотҳои кишоварзӣ ва махсусан маҳсулоти озуқаворӣ таъсири худро расонида истодааст ва вобаста ба ин дар ҳолати яъне ки кам истеҳсол шудани молу маҳсулотҳо хоҳ нохоҳ ҳам ба нархи он таъсир мерасонад ва камшавии он дар бештари кишварҳо боис ба яъне ки бо яъне ки сари вақт таъмин нашудани аҳолӣ бо маводи озуқаворӣ мегардад. дар асоси ин яъне ки барои пешгирӣ кардани ин ҳолат пеш аз ҳама дар асоси барномаҳо ва стратегияҳои мушаххас имкониятҳои иқтисодиро истифода намуда ҳар як кишвар бояд ки ба ҳамон миқдори зарурӣ тибқи имконият молу маҳсулотҳоро дар дохили кишвар истеҳсол намояд ва дар ҳолате ки худи кишвар ҳамчун воридкунандаи молу маҳсулотҳои озуқаворӣ шуда метавонад дар ҳолатҳои маҳдуд шудани воридоте ки дар ҳолатҳое ки яъне ки монеъ мешаванд яъне ки монеъ пайдо шудан дар воридоти молу маҳсулотҳо дар дохили кишвар камчинии маводи озуқаворӣ баланд шудани нархи онҳо ва дастнорас шудани ҳамин маводҳо ба назар мерасад. аз ҳамин лиҳоз ҳар як кишвар ва махсусан барои ҷумҳурии тоҷикистон зарур аст ки тибқи имкониятҳои мавҷуда вобаста ба шароитҳое ки дар дохил ҳастанд истеҳсоли аксари маҳсулотҳо дар дохили кишвар бояд ба роҳ монда шаванд ва дар чанд соли охир тибқи ҳамон стратегияи миллии рушди ҷумҳурии тоҷикистон то соли 2030 ва ҳадафҳои он ба мо маълум гашта истодааст ки ҳамон барномаи давлатие ки имрӯз дар ин самт роҳандозӣ шудааст пеш аз ҳама барои ташкили корхонаҳое ки ба истеҳсоли молу маҳсулотҳои озуқаворӣ ва инчунин маҳсулотҳое ки дар соҳаи кишоварзӣ
استحصال کرده می شوند در حالت رشد قرار داده شده. حجم استحصال آن با تدریج در حالت رشد قرار دارد که این پیش از همه به افزایش نشان دهنده ها و کم شدن همین حالت های تاثیری بحران های عضوقواری آورده می رساند. ماکسیمو توررو کالن میخواستم موضوع مذکور را روشنی میانداختید. خب تشکر میگویم به شما و سلام میفرستم به کارمندان تکنیکی و ایجادی شبکه شما. باید ذکر کنم که عاقبت های تغییریابی اقلیم و نارسایی غذا به وضع امنیتی تاثیر منفی گذاشته، زمینه های مساعد را برای نزاع ایجاد میکنند. اقلیم، امنیت عضوقواری و نزاع با هم علاقمندند. آفت های طبیعی و نزاع ها نابرابری را شدیدتر میکنند و این دو عامل اصلی بحران جهانی غذا میباشند. در جایی که جنگ ها وجود دارند، حتما فقر و گرسنگی وجود دارد. خواه از مهاجرت آدمان باشد، خواه امکان ادامه کشاورزی، آسیب به انفراساختار یا سیاست های برقصدانه. در همین حال بسراسامانی اقلیم به استحصال غذا در سراسر جهان تهدید میکند. کشورهای سوریه، میانمار و فلسطین مثال روشنی این گفته هاست. در کشورهای بالا ذکر میلیون ها نفر با کمبودی شدید غذا روبرو هستند. عاقبت های تغییریابی اقلیم در نوبت خود اختلاف ها را شدیدتر میکنند. هر یک از 14 کشور جهان که از تغییریابی اقلیم بیشتر در خطر هستند در ورطه جنگ قرار دارند. تنها سال 2023 13 کشور جهان با بحران عضوقه روبرو شدند. در این زمینه کشورهای گایتی، افیوپیا، سودان و صحرای غربی را میتوان نام برد. جنگ در سودان در حال حاضر 700,000 کودک را از غذا محروم کرده است. خشکسالی در منطقه کانال پاناما و خشونت در بحر سرخ میتواند نرخ جهانی غذا را بالا برد و مشکلات دسترسی غذا در بسیاری از کشورها را شدیدتر کند. اگر چاره اندیشه نشود، وضع باز هم بدتر خواهد شد. با تیزتون گردیدن افزای سیاسی جهان، بحران عضوقه در جهان نگران کننده تر گردیده ایستاده است. همین طریق طبق حساب‌های برنامه جهانی عضوقه، وضعیت اقتصادی در 18 کشور اقلیمشان گرم سیاره بدتر گردیده ایستاده است. توجه ویژه باید به آن قسمت‌های سیاره که در آنجا گرسنگی حکم فرماست ظاهر کرده شود. طبق حساب‌های آخرین فاو در سال 2022 از 691 تا 783 میلیون نفر از گرسنگی رنج کشیدند. افزایش شماره گرسنگان در جهان از سال 2015 این جانب بی‌مثل است. روز تا روز بیشتر می شود. آمار زیاد می شود. علاوه بر این، حصه اهالی جهان با نارسایی غذا روبرو شده است. از 25.3% سال 2019 تا 29.6% در سال 2022 به طور خیلی نظررس افزایش یافته است. هرچند پنجوه نارسایی شدید غذا در سطح جهانی کمی کاهش یافته از 11.7 تا 11.3% کاهش یافته باشد، حال و وضع خیلی بدتر است. شماره آدمانی که با این مشکلات روبرو شدند نسبت به سال 2019 180 میلیون نفر افزایش یافته است. 180 میلیون نفر این آمار اندک نیست. با وجود اندک کاهش یافتن این نشان داد، سرعت برای اجرای هدف جهانی ناکفایه باقی میماند. با اندیشه شما همچون کارشناس مسائل اقتصادی، دستگیری و امتیازهای برای رشد ساحه کشاورزی پیشنهاد گردیده حکومت چی تکان بخشیده میتواند به زیاد گردیدن استحصال محصولات کشاورزی و رسیدن به تامین امنیت عضوقواری؟ البته برای نائل شدن به این هدف پیش از همه طبق امکانیت های جای داشته استحصال مال و محصولات ها ضرور است و پیش از همه برای رشد این ساحه یعنی که تامین امنیت عضوقواری رشد یعنی که انکشاف زیرساخت این ساحه باید به نظر گرفته شود. برای یعنی که رشد انکشاف زیرساخت این ساحه، این همه ساحه هایی که به واسطه به استحصال مال و محصولات ها مشغول هستند علاقمندی دارند. از جمله سر کرده از همون نظام بانکی یعنی که برای پیشنهاد خودی یعنی که قرض های امتیازناکی که بعد ساحه های کشاورزی پیشنهاد کرده می شود، رشد این نظام نیز می تواند همچون عامل تاثیررسان باشد. از سمت دیگر یعنی که استفاده درستی همون زمین هایی که امروز همچون زمین های کره حساب کرده می شوند برای آنها یعنی که
یک شرایط‌های مساوی تامین کردن از قبیل یعنی که پیشنهاد امتیازهای اندازی و یا که دیگر امتیازهای گمرکی که در واردات تکنولوژی برای استحصال مال و محصولات صوبه کشاورزی ضرور میباشند به واسطه تاثیر خود را رسانده میتواند. از سمت دیگر یعنی که برای استحصال مال و محصولات این چنین کارکرد و نگهداری آن همچنین کارخانه های صنعتی نیز تاثیر خود را رسانده میتوانند. از این لحاظ ما یعنی که به ما معلوم هست که در طول چند سال اخیر بنیاد کارخانه های یعنی که صنعتی برای کارکرد محصولات کشاورزی یا اینکه برای نگهداری مال و محصولات هایی که در طول سال برای اهالی بود یعنی که صفت خوب تامین میگردد، تشکیل اینها نیز میتواند که در تامین امنیت اوضاع‌قواری کشور یعنی که نظررس باشد. از سمت دیگر یعنی که برای این حالت باز دیگر زیرساختارهای دیگر تاثیر خود رو برسونه از قبیل یعنی که راههای نقلیات گرده که برای سری وقت دسترس نمودن مال و محصولات ها این چنین بلند برداشتن سطح مبلغ گذاری، جلب مبلغ گذاری ها و این چنین بلند برداشتن سطح مال و خدمات ها یکی از عامل های می باشد که می تواند به تامین امنیت اوضاع‌قواری کشور نظررس تاثیر رسان گردد. طوری از پیام نوبتی پیشوای ملت برمی آید با وجود بالاروی نرخ‌ها در بازارهای جهانی سالهای اخیر در کشور سطح تورم معتدل نگاه داشته شده. سال 2023 3.8% را تشکیل نمود. در نتیجه عملی سازی تدبیرهای ذکر گردیده سطح کمیزاتی از 29.5% سال 2017 تا 21.2% در سال 2023 کاهش داده شد. در 2 ساله اخیر سطح زندگی مردم کشور تدریجاً بهتر گردیده. نشان دهنده سطح کمبیزاتی از 83% سال 1999 تا 62 بند فایزی در سال 2023 پس کرده شد. به نظر شما کدام عامل‌ها به این دستاوردها باعث شدند؟ وقتی که ما در سطح یعنی که خیلی تغییریابی نرخ یا اینکه سطح تورم سخن میگوییم، پیش از همه در اینجا یکی نشان دهنده های اساسی که در شرایط اقتصادی بازاری از نگاه علمی به ما معلوم است تاثیر رسان می باشد، این حجم استحصال و حجم عرضه مال و خدمات ها می باشد. یعنی که هر قدری که وابسته به تامین شرایط و استحصال مال و محصولات ها زیاد گردد، در اساس رقابت آزاد نرخ مال و محصولات ها تدریجاً می تواند که به حالت تنزل یعنی که پسروی قرار داده شود و وابسته به اینکه طول چند سال اخیر در مقیاس جهان کمچینی یعنی که مواد اوزوخه به نظر رسید، وابسته به این بسیاری دولت ها کوشش به خرج دادند که تا اینکه استحصال محصولات های اوزوقواری را با اصول های گوناگون افزایش دهند و این حالت باعث گردید که در مقیاس جهان استحصال مال و محصولات ها یعنی که نسبت سالهای قبلی افزایش یافته. این حالت در 1 سال اخیر به حالت پسشوی نرخ مال و محصولات قسما تاثیررسان گردید. از طرف دیگر یعنی که همون در مقیاس جهانی حالت‌های یعنی که بحران‌های سیاسی و دیگر حالت‌هایی که جامعه جهانی رو فراگیر می‌باشد، این هم تاثیر خود را رسانده می‌تواند و در حالت معتدل روش یافتن مناسبت‌های اقتصادی و دسترس بودن مناسبت‌های تجارتی بین کشورها، این حالت می‌تواند که در مجموع به نرخ مواد اوزوقه تاثیررسان باشد و برای هر یک کشور یعنی که این حالت یعنی که جلب مبلغ گذاری ها، تامین شرایط های مساعد برای استحصال کنندگان محصولات کشاورزی میتواند که به حالت استحصال موازین سبب گردیده، در نتیجه به نرخ مال و محصولات ها تاثیررسان گردد. سال 2023 برای تاجیکستان با وجود مرکب شوی به سابقه وضع جهانی معاصر، اینچنین تغییرابی اقلیم و عاقبت‌های ناگوار آن، خشکسالی و کم‌آبی که سالهای اخیر در منطقه ادامه دارد، با شرافت زحمت اهلانه و صادقانه مردم سربلند کشور سال برقرار گردید. قسم درآمد بودجه دولتی 102.5% تامین شد. وابسته به تحولات در اقتصاد جهانی معاصر با وجود آمده و کنده شدن زنجیره عنعنوی تحویل مال و محصولات، افزایش اهالی، اینچنین بر اثر تغییرآبی اقلیم و عاقبت‌های منفی آن، خشکسالی پیهم و کم‌آبی از جمله در منطقه ما، طلبات به آب و محصولات کشاورزی طرف زیاد گردیده ایستاده است. در این راستا پیشوای معظم ملت پرزیدنت مملکت محترم امام علی رحمان نیز ضمن پیام خود به مجلس عالی و مجلس‌های علاهیده حکومت جمهوری تاجیکستان ابراز داشتند که برای به ممانعت پس سر نمودن دوره تیرماه زمستان سالهای 2023-2024
تبدیل‌های مشخص را راه‌اندازی نموده و عملی سازند و نتیجه همین بود که در دوره تیرمای سال‌های 2023-2024 اوید به بالاروی نرخ محصولات عضوقواری در بازار چی داخلی چی در بین المللی یگان مشکلات یا مانعی پیش نآمد. میخواستم اندیشه شما را همچون کارشناس مسائل اقتصادی در این راستا دانسته باشم. مرحمت. پاندمی کووید 19 که در بیشتر کشورهای جهان یعنی که یک تاثیر خود را رسانید، برای یعنی که اکثر کشورها این همچون یک نتیجه شد که یعنی که حالت واقعی را اونها درک نمودند. یعنی که برای کشورهایی که همچون کشور وارد کننده محصولات عضوقواری هستند که عامل‌هایی که همچون عامل‌های بیرونی پیدا می‌گردند باعث می‌شود که در حالت محدود گردیدن واردات یا که بند شدن راه‌ها یا که یگان مشکلات‌های دیگری که با واردات مال و محصولات زمینه می‌گذارد در داخل کشور کمچینی یا اینکه بحران نورسوگی همین مواد عضوخوار به وجود می‌آورد. وابسته به این یعنی که اکثریت کشورها از این حالت یعنی که خلاصه براری نموده کوشش نموده ایستادند که امروز اکثرا محصولات‌های مال‌های عضوقواری که امکانیت استحصال آنها در داخل کشور موجود است در داخل کشور یعنی که براه مانده شوند و مخصوصا که ساحه مواد عضوقواری که بیشتر از ساحه کشاورزی سرچشمه میگیرد، اما یعنی که استفاده درست عاقلانه زمین های کشاورزی میتواند که به استحصال بیشتر محصولات ها یعنی که زمینه گذاری نماید. از طرف دیگر یعنی که دادن امتیاز و یعنی که پیشنهاد قرض های امتیازناک برای ساحه کشاورزی دیگه که دیگر دستگیری هایی که در ساحه اندازی و گمرکی هست، این حالت ها باعث می شود که استحصال مال محصولات ها در داخل بیشتر گردیده وابستگی کشور یا که حالت های واردات مال محصولات را نسبتا پست کند. سال 2022 6.8% کودکان تا سن 5 ساله از بحران عضوقه رنج بردند. این در حالی است که حصه کودکان وزن زیادتی در 10 سال اخیر به تغییر باقی مانده 5.6% را تشکیل داده است. این معنای آن را دارد که برای رسیدن به هدف تا سال 2030 تلاش‌های بیشتر را طلب می‌کند. در سال 2021 حصه کشورهایی که نرخ معتدل یا غیر مقرره غذا را از سر می‌گذرانند 21.5% را تشکیل داد. با وجود این ارزش هنوز هم از حساب میانه سال‌های 2015-2019 که 15.2% را تشکیل می‌دهد بلندتر است. ادامه بالاروی نرخ مواد غذایی از خراجات بلند استحصال و نقلیات وابسته است. با وجود این ارزش هنوز هم از حساب میانه سال‌های 2015-2019 که 15.2% را تشکیل می‌دهد بلندتر است. ادامه بالاروی نرخ مواد غذایی از خراجات بلند استحصال و نقلیات وابسته است. دهقانان تقریباً 3/1 محصولات عضوقواری جهان را استحصال می‌کنند که در سیستم‌های عضوقواری و اقتصاد جهانی سهم نظررس دارند، اما حاصلات آنها تا حال نسبت به دهقانان مقیاس کلان پستر است و فرقیت‌ها در کشورهای درآمدشان بلندتر است. در 90% کشورهای گزارش دهنده درآمد میانه سالانه استحصال کنندگان خرد غذا کمتر از نصف درآمد کارخانه‌های بزرگ را تشکیل می‌دهد. ببینید، جنگل‌ها محصولات حیاتاً مهم و خدمت‌های اکوسیستم را تامین می‌کنند و اینچنین برای کاهش دادن تغییرات اقلیم مهمند. هرچند کاهش میدان جنگل در جهان ادامه دارد، اما سرعت کاهش در مقایسه با 10 ساله قبلی از 31.9% در سال 2000 تا 31.2% در سال 2020 کاهش یافته است. بر اثر تغییرات اقلیم، گرمشوی حرارت زمین، اینچنین روز به روز شدت گرفتن وضع اجتماعی و اقتصادی جهان امروزه تا رفت زیاد شدن اهالی سیاره و افزایش طلبات به عضوقواری به یکی از مسئله‌های مبرم روز تبدیل یافته است. با افزایش یافتن اهالی روی زمین، طلبات به مواد غذایی نیز زیاد می شود. برای تامین نمودن اهالی افزاینده در 50 سال اخیر استحصال محصولات خوراکی قشلاق قریب تا 300% بلند شده است. به حساب میانه 735 میلیون نفر اهالی سیاره از گرسنگی و کم غذایی اذیت میکشند، ولی مقدار زیادی غذاهای استعمالی به تلفات یا پرتاب‌ها مبدل می‌یابند. همه ساله در جهان تقریباً 570 میلیون تن غذا از سبب عادت‌های معیشی پرتافته می‌شوند. هر یک ما هر سال به حساب میانه تقریباً 74 کیلوگرم غذا را می‌پرتاییم. با وجود معرکه‌های اطلاعاتی و معرفتی که محض
به همین مسئله و حل آن بخشیده شده‌اند. حجم محصولات میپرداخته خواجگیداران چون پیشتر بلند میباشد. برای وسیع نمودن امکانیت‌های استعمال کنندگان، فعال دستوری عملی تهیه نموده است که دارای مسئولیت‌ها و توصیه‌های ساده عاید به پیشگیری پرتاب‌های غذایی میباشد. جهانی سپاس برای اشتراک در برنامه و بحث روی موضوع بحران جهانی آذوقه. بینندگان گرامی، برنامه جهان در جهان‌نما بود منظور شما. با تحلیل یک موضوع دیگر در برنامه نوبتی با شما دیدار خواهیم داشت.